درود به همراهی مجله دندون پزشکی. موضوع این قسمت علت‌های محتمل درد دندان هست. درد دندانی میتونه انواع مختلفی داشته باشه. این درد میتونه تیز، گنگ، ضرباندار، به صورت لحظه‌ای یا مدت‌دار و از کم تا شدید باشه. هر کدوم از این ویژگی‌های درد میتونه دندون پزشک شما رو در تشخیص علت اصلی درد دندون کمک بکنه. علت شماره 1 پوسیدگی دندان هست. پوسیدگی در واقع تخریب بافت دندونی هست که در اثر اسیدی که باکتری‌های دهان ایجاد کردن اتفاق میفته. پوسیدگی اگر از مینای دندون شما فراتر بره و به عاج دندون شما برسه، میتونه برای شما درد دندون ایجاد بکنه. این درد میتونه از کم تا متوسط باشه. درمان پوسیدگی برداشت اون بافت پوسیده و جایگزین کردن اون فضا با ماده پرکردگی مناسب هست. عامل شماره 2 پرکردگی نامناسبه. اگر روی دندون شما پرکردگی نامناسبی وجود داشته باشه، میتونه درد کم تا متوسط براتون ایجاد بکنه. راه حل درمانیش هم اینه که اون پرکردگی نامناسب برداشته بشه و با یک پرکردگی مناسب جایگزین بشه. علت شماره 3 آبسه دندانی هست. اگر پوسیدگی دندون شما از عاج دندون فراتر بره و به اعصاب و عروق خونی دندون شما برسه، عفونت میتونه بره داخل فضای ریشه های دندون شما و بعد اطراف ریشه های دندون شما هم فرا بگیره. در این حالت آبسه دندونی ایجاد میشه. آبسه دندونی میتونه درد کم تا شدید داشته باشه و نیاز به یک راه حل درمانی فوری داره. گاهی اوقات نیاز قبل از درمان قطعی دندونتون شما آنتی بیوتیک مصرف بکنید، اما در ناحیه دندون شما بسته به شرایطی که داره و بسته به تشخیص دندون پزشک شما ممکنه درمان ریشه یا همون عصب کشی به اصطلاح عموم براش انجام بشه یا اینکه کشیده بشه. دندون قروچه علت بعدی دندون درد هست. دندون قروچه یه عادت بد دهانی است که میتونه آگاهانه در طول روز یا در شب به هنگام خواب اتفاق بیفته. دندون قروچه میتونه آسیب‌های خیلی بدی به ساختار دندون شما وارد بکنه و باعث ساییدگی دندون‌ها و ترک دندون‌ها بشه. حتی میتونه به عضلات جونده و مفصل فک شما هم آسیب وارد بکنه. درمان دندون قروچه از بین بردن به تدریج این عادت بد هست. برای این کار دندون پزشکا برای شما یه گارد دهانی تهیه میکنن که شما باید اون رو در طول روز یا در هنگام خواب داخل دهنتون بذارید تا این عادت کم کم از بین بره. درمان بعدی دندون قروچه میتونه بوتاکس بخش از عضلات جونده صورت شما باشه که میتونه تا حد زیادی قدرت این عضلات رو کم بکنه و از آسیب به دندونهای شما جلوگیری بکنه. مورد بعدی ترک دندانی هست. ترک دندانی میتونه تو شرایط مختلفی برای دندون ایجاد بشه و دندون پزشک تصمیم میگیره که با توجه به محل ترک و عمق ترک دندانی چه درمانی رو برای دندون انتخاب بکنه و درد اون میتونه از کم تا شدید باشه. مورد آخر بیماری‌های لثه هست. بیماری لثه میتونه از خفیف تا شدید باشه. علت اصلی بیماری لثه همون پلاک دندانی و جرمی هست که اطراف دندون‌های شماست. پلاک دندانی همون میکروب‌ها و ذرات غذایی هستن که اطراف دندون شما قرار میگیرن و به مرور به جرم تبدیل میشن. وجود جرم اطراف دندون شما به مرور بیماری لثه برای شما ایجاد میکنه. در درجات کم بیماری‌های لثه فقط بافت نرم اطراف دندون شما درگیر میشه. اما در درجات شدیدتر از بافت نرم لثه این بیماری فراتر میره و میتونه استخوان اطراف دندون شما رو در بر بگیره و باعث تحلیل استخوانی بشه. گاهی بیماری‌های لثه با خونریزی لثه همراهن، گاهی اوقات دردناک هستن و میتونن تحلیل استخوانی برای شما ایجاد بکنن، تحلیل لثه ایجاد بکنن و حتی بوی بد دهان برای شما ایجاد بکنن. درمان بیماری‌های لثه در درجه اول بهداشت خوب دهان شما و جرمگیری به صورت منظم هست. و اگر علت جانبی دیگه‌ای برای بیماری لثه وجود داشته باشه، تحت درمان قرار میگیره. اگر دنبال یه راه حل فوری برای کاهش درد دندونتون هستین، میتونید برین به ویدیویی که اینجا براتون میذارم و راه حلا رو ببینید. اگر این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنین و اگر سوالی داشتین توی کامنت از من بپرسین. با زدن دکمه سابسکرایب هم میتونید کانال مجله رو دنبال کنید تا ویدیوهای جدید براتون زودتر بیاد.